سلام. همون لحظه که بهش پیام دادم همون لحظه درود و شادباش فراوان خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم هر جا که هستی حال دلت عالی باشه. اینجا محله سینما سعدی هست. البته من از قبل از سینما سعدی این ویدیو رو برای شما ریکورد کردم تا اینکه برسیم به خود چهارراه سینما سعدی که جلوتر میبینید. محله سینما سعدی یکی از محله‌های قدیمی و شناخته شده شیراز هست. سینما سعدی از اولین سینماهای شهر شیراز بوده که نقش مهمی در فرهنگ و هنر شیراز داشته و به خیابون‌های اصلی و مهم این شهر دسترسی داره. نزدیکی به بازار و اماکن تاریخی باعث شده که این محله همیشه پر رونق و شلوغ باشه. محله سینما سعدی به عنوان یکی از نمادهای فرهنگی و تاریخی شیراز همیشه در ذهن مردم جایگاه ویژه‌ای داشته. به خاطر همینه اینجا همیشه شلوغ هست و مردم در حال تردد هستن. بیشتر از این صحبت نمی کنم. فقط ممنون میشم به خاطر حمایت و انرژی دادن به من کانالم رو سابسکرایب و لایک کنید تا ویدیوهای بعدی و جذابم رو از دست ندید.
داشتم میترسیدم. درگونه مشهد درگونه مشهد
شکلات نمیشه من خودم باید باشم درسته شب تو بخیر کنم چه مشکلی؟ اینجا جین داره.
امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم که نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدارتون.